سلام، اسم من نگینه. اینجا نویسندگی خلاقه. خیلی خوش اومدین به یک اپیزود جدید. امروز میخوایم راجع به زاویه دید با هم صحبت بکنیم. این یک اپیزودی بود که من میخواستم درست بکنم چون خیلی از مخاطبین ما و خب نویسنده ها میدونم که خیلی همیشه براشون سواله که من الان داستانی که میخوام بنویسم، ایده‌ای که تو سرم دارم باید از چه زاویه دیدی باشه. و خب باید بهتون بگم که هر زاویه دیدی به درد هر داستانی نمیخوره و ما باید اول از همه نقاط قوت و ضعف زاویه دیدها رو با هم بررسی بکنیم، باهاشون آشنا بشیم تا در نهایت تصمیم بگیریم برای سبکی که میخوایم بنویسیم چه نوع زاویه دیدی از همه بهتره. و اگر بخوام یه تعریفی براتون ارائه بدم از اینکه زاویه دید چیه، در واقع یعنی اینکه داستان شما رو چه کسی داره روایت میکنه. یعنی یه جورایی فکر کنین که یک پایه دوربینی دارین برای داستانتون، اینو کجا میخواین بذارین یا دست چه کسی میخواین بدین. زاویه دید در واقع باعث میشه که کسی که داره کتاب شما رو میخونه از همون ابتدا آشنا باشه با داستان شما، که این داستان رو در واقع شخصیت اول داستان داره روایت میکنه یا یه جورایی انگار خودش راوی اون داستانه داره میخونه، یا نه اصلا کلا داستان رو یک راوی دیگه‌ای، سوم شخصی، کسی داره اون رو در واقع بیان میکنه. زاویه دید یه جورایی میخواستم اینو بگم که به داستانتون هم زاویه میده، از احساساتی که منتقل میکنین، هیجانهایی که منتقل میکنین و حتی احساسات و هیجانهایی که شخصیت ها توی داستان تجربه میکنن. پس با من همراه باشین تا بریم ببینیم که هر کدوم از زاویه های دید چه ویژگی هایی دارن و به درد چه داستان هایی میخورن. با من همراه باشین. خب قبل از هر چیز میخوام یک چیز بسیار ساده رو که توی اپیزودهای قبلی هم گفتم دوباره اینجا بگم که ما 3 نوع زاویه دید داریم: اول شخص، دوم شخص و سوم شخص. زاویه دید اول شخص یعنی اینکه شخصیت اصلی داستان شما یا یک شخصیت فرعی داره داستان رو بیان میکنه و از ضمایر من و ما استفاده میکنه. یه جورایی مثل گفتن خاطره یا خاطره نویسی میمونه. زاویه دید اول شخص یکی از در واقع بهترین و آسونترین زاویه دیدهایی که برای داستان نویسی میتونیم به کار ببرین و خیلی کمک میکنه به اینکه خواننده احساس کنه که خودش انگار همون شخصیتیه که داره داستان رو بیان میکنه و تعامل میکنه با داستانتون. ولی یک نکته جذاب داره، اینکه اول شخص همیشه جانبدار و غیر قابل اعتماد. یعنی چی؟ اول شخص یا حالا همون شخصیت اصلی و این زاویه دید یعنی اینکه اون داره هر چیزی رو میگه که خودش دلش میخواد و یه جورایی این زاویه دید به درد سبک نوشته هایی میخوره که راز و رمز و پنهونکاری توش وجود داره. زاویه دید دوم شخص از ضمایر تو و شما استفاده میکنه و کمترین محبوبیت رو بین نویسندگان داره، چون یه جورایی کسی که داره اون کتاب رو میخونه رو مخاطب قرار میده، انگار که شمایی که داری کتاب رو میخونی جای شخصیت اصلی هستی و خب این ممکنه یه جاهایی آزاردهنده و گیج کننده باشه برای مخاطب، ولی یه جاهایی هم که شما میخواین یک ایده خاص دارین یا یک درون مایه خیلی قوی دارین برای داستانتون، میتونه ابزار قدرتمندی باشه. زاویه دید سوم شخص رایج ترین زاویه دیدیه که در داستان ها استفاده میشه و خب از ضمایر او و آنها استفاده میکنن توی سبکای در واقع نوشتاری و داستان ها و خود این زاویه دید 2 زیر شاخه داره: سوم شخص محدود و سوم شخص دانای کل. بریم ببینیم که هر کدوم از اینها چه ویژگی هایی دارن. شخص محدود یعنی این که تصور کنین شما یک دوربینی دارین که اون دوربین رو گذاشتین روی شونه شخصیت اول داستان و هر اون چیزی که فکر میکنه، درک میکنه، احساس میکنه، رفتار میکنه رو شما دارین میبینین، یعنی یه جورایی با هم دیگه هستین.
یعنی این باعث میشه که انگار که شما به مغز شخصیت نزدیک شدین و خیلی قابل اعتماد تره، به خاطر اینکه راوی شخص اول نیست، شما هستین. یعنی اون دوربینه یه جورایی شما نویسنده هستین و این خیلی دستتون رو باز میذاره که یه وقتایی اون دوربین رو ببرین عقب‌تر به اون شخصیت نگاه بکنین، بیارین نزدیکتر نگاه بکنین، یا نه حتی این انعطاف رو به داستانتون میده که بخواین دوربین رو جابجا بکنین و روی شخصیت‌های دیگه داستان بذارین. به صورت خیلی ساده تر بخوام بیان بکنم، انگار که یه نفری هستین که چسبیدین به شخصیت اول داستان و هر اون چیزی که اون داره فکر میکنه، درک میکنه، احساس میکنه، رفتار میکنه، شما هم دارین تجربه میکنین، ولی اون خودش چیزی نمیگه، شما دارین اونا رو بیان میکنین. سوم شخص دانه کل یه جورایی مثل خدای داستان میمونه که بر همه چیز واقفه، همه چی رو داره میبینه، از همه چی باخبره و اونها رو داره بیان میکنه. 3 مزیت داره. یکی این که میتونین چند تا شخصیت رو توی داستان راجبش صحبت بکنین، یک جهانبینی عمیق‌تری میده به شما و اینکه حتی میتونین از لحن‌های متفاوت استفاده بکنین. ویژگی اول که راجع به چند تا شخصیته، یعنی مثلا میتونین که به ذهن چند تا شخصیت ورود بکنین، یه جورایی مثل در واقع انگار روانشناسی چند شخصیتی دارین انجام میدین و راجع به همه اونا توی داستان میتونین صحبت بکنین. جهانبینی عمیق‌تری بهتون میده، یعنی میتونین توی مثلا سبکای تخیلی و اینا از این مدل گفتن استفاده بکنین که تمام اون شخصیت هایی که خب منحصر به فردن و احتمالاً تعدادشون هم زیاده توی داستان های تخیلی، خیلی راحت تر میتونین اون رو بیان بکنین و حتی میتونین از سومین ویژگی که لحن‌های متفاوت استفاده میکنین. یه جاهایی راوی مثلا میاد خیلی سنگین صحبت میکنه، یه جاهایی از طنز استفاده میکنه و یه جورایی میگم مثل یک خدای واقف بر کل داستان میمونه که تمامی اونها رو داره برای مخاطب بیان میکنه و فقط هم راجع به یه شخصیت نیستش، دونه دونه راجع به تمام شخصیت ها و چیزهایی که تجربه میکنن و اتفاقایی که داره میفته صحبت میکنه. خب حالا تو این بخش بیایم ببینیم که برای چه سبکی بهتره که از چه زاویه دیدی استفاده بکنیم. توی رمان‌های بزرگسالان بهتره که از اول شخص یا سوم شخص استفاده بشه. برای داستان‌های حماسی یا تخیلی همونطور که گفتم از سوم شخص استفاده میکنه و همچنین برای داستان‌های هیجان انگیز و معمایی هم از سوم شخص استفاده میکنن. همونطور که میبینین و شاید حدس میزدین با توجه به توضیحاتی که من راجع به این 3 زاویه دادم، اول شخص خب خیلی راحت تره، دوم شخص محبوبیت کمتری داره، سوم شخص رایج تره. یعنی شما اینجا میتونین متوجه بشین که برای سبک‌های مختلف در نهایت سوم شخص میتونه بیشتر و بهتر جواب بده. در واقع انتخاب شما باید بر اساس نیازتون و هدفتون که پشت این داستانه باشه. اگر میخواین که خواننده با شخصیت داستان ارتباط برقرار بکنه و اون شخصیت داستان برای خود شما هم خیلی پررنگ و بلده، از اول شخص استفاده میکنید. اگر دارین یک در واقع دنیای تخیلی و هیجان انگیزی رو تعریف میکنین که تشکیل شده از چند تا شخصیت و اتفاقای عجیب و غریب، از سوم شخص که بهترین مدلش هم دانای کله استفاده میکنین. و یا اگر میخواین تجربه زیسته خود خواننده رو به عنوان یک انسان و اتفاقای حالا روزمره که میفته و هر چیزی که هست که من به عنوان خواننده خودم تجربه کردم و با خوندن اون کتاب باز همین احساس بهم دست میده، از دوم شخص استفاده میکنیم. همونطور که دیدین هر کدوم از زوایای دید برای اینکه چجوری داستانتون رو بیان بکنین یه سری مزیت ها داشتن و خب فکر میکنم معایب خاصی نداشتن. معایبشون اونجا مشخص میشه که اگر داستانتون باید سوم شخص بیان بشه یهو بیاین اول شخص بگین، اون خب عیب کار. ولی در نهایت وقتی که با ویژگی اینها آشنا بشین خیلی راحت‌تر میتونین داستان بنویسین و حتی میتونین راحت‌تر سبک نوشتاریتون رو انتخاب بکنین که تو چه ژانری میخواین بنویسین. خب
مثلا من ژانر حماسی انتخاب کردم، پس بهترین زاویه دید براش سوم شخص. اینجوری خیلی راحت تر میتونین نویسندگی رو پشت سر بذارید. امیدوارم که این اپیزود مثل بقیه اپیزودها براتون کاربردی بوده باشه. ما رو سابسکرایب بکنین، اون زنگوله رو بذارین که ما آخر هفته ها ویدیو میذاریم شما زودتر ازش با خبر بشین. دوستتون دارم. تا اپیزود بعدی، خدافظ.